در نشست خبری ریاست منطقوی گمرک در ولایت سوخت صادرات پیاز بحث برانگیز شد. مسئولان این نهاد به کم شدن استحصال آن و قطع صادرات گفتند. در 6 ماه سال 2022 از گذرگاه‌های سوخت 66,000 تن پیاز بیرون رفته است که نسبت به سال گذشته 10,000 تن کمتر بوده است. این مثال 5-6,000 تنش از ولایت ختلان آمد همین توسط خوجند صادرات شد. بعد برای که مردم خود مونده همه چیز ذخیره شود ما صادراتش منع کردیم پیاز. به گفته مقامات گمرک از نیمه آخر ماه ایول پیاز از تاجیکستان بیرون نشده است، ولی تا حال نرخ آن نظر به 1 یا 1.5 سامانه سالهای قبلی تا به 5 یا 7 سامانه رسیده است. قبلا ریاست کشاورزی سوخت گفته بود که امسال صادرات پیاز از شمال تاجیکستان نظر به سالهای پیش 2 برابر زیادتر شده است. ما جمهوری را گپ میزنیم برای که همش صادراتش توسط روی آهن خوجند میرد. اونا ممکن ولایت میگنده 1 برابر زیاد کرده گیند. کشاورزان میگویند سبب اساسی گرانی پیاز به نرخ دارو و سوزشواری هم ربط میگیرد. همچنین میدان کشتی آن کم شده، آب و هوا نیز نامساعد دانسته می شود. دهقانان و تاجران در صحبت‌های بدون ثبت به ما گفتند سالهای قبل کشت پیاز زیاد بود و نرخش هم خیلی پایین رفت. پیاز هم نسبت سال گذشته زیاد از 1000 گرفتار کم شد. سالهای پیشینی که 4-5 سال پیشی که شما همگان در هم یک نشست مطبوعاتی بود، نرخ پیاز پس رفته بود و بالاروی ارزشی سوزشواری داروهای مینرلی شد. از سبب همین با جای و هم اون نکن در این سال حدود زیاده از 9000 کشتی پیاز در میدان موجود می باشد. ما من از سنوات بعد از 10 آگوست آغاز کرده کشتی پیاز کانی سر میکنیم. خدا خواهد روزهای نزدیک نرخ پیاز هم به این خودش میرسید. در بازار پنجشنبه شهر خوجند خریداران پیاز کم به نظر می رسند. ساکنان تا به این حد بلند شدن نرخ پیاز را در چند سال اخیر مشاهده نکرده بودند و از دوام کردن گرانی ها نگران هستند. کلانش 7 سامونه ماید بشه 5 سامونه گفتم بود خیلی. اولام بیول گفتم که ماید بشه. بیشتر همین ها ارزان بود. چند پیش سازمان ملل متحد گفت که نرخ پیاز که غذای تاجیکان را به آن تصور کردن سخت است، بیشتر از 192% بالا رفته است. جمعیت تاجیک مطلوبات که قرار است به نرخ‌های بلند بازار تاثیر رساند گفته است که پایین روی نرخ پیاز در تاجیکستان احتمال نزدیکتر به زمستان سال جاری صورت گیرد. کشاورزان و تاجران سوخت هم باور دارند کشت تیر ماهی پیاز نرخ را پایین خواهد آورد. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر خوجند.